خدمت تمامی دوستان عزیزم، انشاءالله که حالتون خوب باشه هر جای دنیا که هستی. سیاوش سینه هستم، در زمینه آموزش و اوج خدمتتون هستم با شماره تماس 0921 244 0936 449 96 0919 88 93. عزیزان میتونن با این شماره با هم در تماس باشن در زمینه آموزش. دوستان اینم یک کار شاد و بی‌نظیر بود تقدیم همتون. البته این کار اصلش نیست، اصل این کار یک کار دیگه ایه که یک کار زیباه و این کار خیلی کار راحتیه که یه از خواننده‌های کشور اون اومده این کار رو خونده و به صورت خیلی معمولی این کار زده، جشنی این کار زده و این کار یک کار زیباتر و سختره که اصلش رو عزیزان یه گوش بدن میفهمن این کدوم کاره. و اینکه خب دوستان 6 تا نکته عزیزانی که میخوان پکیج ویدیوی آموزشی ما داشته باشن میتونن با شماره هم در تماس باشن. نکته دوم، دوستانی که میخوان تو مراحل ضرب شناسی یا ریتماشون رو خودشون بعدها بتونن بسازن، ریتماشون رو قوی کنن، میتونن در زمینه ریتم‌سازی هم با هم در تماس باشن. نکته سوم، دوستانی که ایرادگیری دارن فقط با این دوستان به صورت ایرادگیری کار میشه. نکته چهارم، عزیزانی که تازه این کار رو شروع کردن میخوان اوت بخرن، حالا چه حرفه‌ای چه نیمه حرفه‌ای چه معمولی، میتونن با هم در تماس باشن. نکته پنجم، دوستانی که خواننده اصلا در زمینه آهنگسازی تک درایف آلبوم در خدمتشون هستن. نکته ششم، یه عزیزانی اصلا دستگاه خریدن فقط برای اینکه بتونن آهنگ بزنن، فقط آهنگ میخوان، با این دوستان آهنگی کار میکنن و زیر 20 آهنگ هم با این عزیزان کار نمیشه. دوستان بنده تهران ورامین هستم، عزیزانی که شهرهای ورامین، قرچک، پیشوا، افسری، پاکتش، شوبادکریم، تهران، ورامین هستن، حضوری در 38 جلسه و عزیزانی که خارج از تهران، شیرازن، اصفهانن، مشهد، تبریز، کرمان، مازندران، یزد، قم، قاشان، سیرجان، زاهدان، بابل، آمور، رامسر، حالا هر نقطه از این ایران، هر روستایی، هر شهرستانی، حتی عزیزانی هستن خارج از کشور هستن، با این دوستان به صورت غیر حضوری در 38 تا ویدیو کامل کار میشه. دوستان توجه کنن، حضوری و غیر حضوریش فرقی با هم نمی کنه، دوتاش یکیه، تمام مبحث ها یکیه، تمام صحبت هایی که کردیم یکیه، فقط تنها چیزی که هست یکی راش دوره یکی راش نزدیکه، همین و الا هیچ فرقی با هم نمی کنه. مهم پشتکار علاقه هنرجویی که باید داشته باشه و اون عشق به کاری که هنرجو باید داشته باشه. خیلی از دوستان واقعا عشقشو دارن، عاشق این کارن و افسوس که هر جایی که رفتن به قول خودشون فقط آهنگ گرفتن، نوت گرفتن، آهنگ بهشون دادن، نوت دادن. این روش ها روالای غلطیه و هنرجو با این روال نمیتونه به جایی برسه. اونی که میره کلاس
تئوری رو باید بدونه، گام ها رو باید بشناسه، پنجاش باید خوب باشه، بعدها گوشش قوی بشه، ریتما رو بشناسه، ضرب رو بگیره، آکورد رو بشناسه، خوب بزنه، مسلط. ولی افسوس که خیلی از عزیزان کلاس میرن فقط آهنگ بهشون میدن، فقط این دوستان آهنگ میدن، یا تولد یا شیطنت، مثلا از این نوتا سرسول دو، سرسول سی، از این نوتا بهشون میدن، میگن برو بدم، اونم به صورت فارسی. خب این نگار روال غلطیه و هنرجو به هیچ وجه تو 20 سال دیگه هم، 10 سال دیگه، 20 سال دیگه هم نمیتونه با این روال یه ملودی جدید در بیاره. اونی که میره کلاس واقعا باید بتونه ملودی جدید به بازار که میاد راحت در بیاره، ریتما رو بشناسه، ضرب راحت بگیره، گام ها رو بشناسه، آکورد ها رو بشناسه و خیلی عالی بنوازه. اگه با دور ملایم هم میزنه فعلا، ولی درست فعلا میزنه، ولی بعضی ها اصلا ضرب رو نمیشناسن. اصلا وقتی کلاس میدن جلسه اول به این دوستان آهنگ، جلسه دوم آهنگ، اصلا هیچ از ضرب و آکورد و این بحثا نمیگن. خیلی از دوستان بودن که با من در تماس بودن میگفتن بعد از دو سال هنوز ما یه آکورد رو نمیشناسیم، گام ها رو که اصلا نمیشناسیم. خب این شیوه شیوه غلطیه و هنرجو با این شیوه فقط داره وقتشو میگذرونه. بعدها باید بره کپی کنه، دست اینه اون نگاه کنه، خودش به این شما نمیتونه یه آهنگ در بیاره، خودش به این شما نمیتونه بعدها بیاد کار بزنه تو این دور. ببینید بله، اون مهمه که هنرجو بتونه بیاد یه آهنگ رو اینجوری بنوازه. مثلا ضرب از همه چی مهمتر، گرفتن ضرب که نوازنده بتونه ضربش رو حفظ کنه. خب این توضیحاتی بود که من دادم، اشاره که بتونم یه همکاری خوبی با تمامی دوستان، چه حضوری چه غیر حضوری، چه اونایی که کلاس رفتن، چه اونایی که خیلی کلاس ها رفتن نتیجه نگرفتن، داشته باشم، چه شهرستانی چه خارج از کشوری، و اشاره که بتونم یه همکاری خوبی و تمام دوستانم داشته باشم و تمام ریزه کاری کار، تجربیات کار، انشالله عزیزم مطمئن باشم بهشون میگم و فقط پشت کار علاقه شرط اول این کاره. تا یه آهنگ زیبا و خوشگلتر روز شب بر همین که خوش خودم گردم.